सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां الکی واسه خودتون توهم نزنید. من اون گیتی بچه نیستم که منتظرتون میموندم. دختر دروغ نگو دیگه، چون نمیتونی دروغ بگی. توی بچگی بدون من هیچ بازی رو شروع نمی کردی. دوست من، شریک من. امشب خیلی خوشگل شدی. شما چی کار میکنین آخه؟ از اینجا بری؟ چرا؟ منم مثل همه مهمونم، میتونم دور و برت باشم. میگم از اینجا بری. دارین چی کار میکنین؟ سمیر شما اینو یادم لطفا، من باید حرف مهمی بهت بزنم. لطفا سمیر प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने वाले सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जहां दिल इतना रुलाया है गम मुस्कुराया कि अपने हैं अनजान چی شده؟ چرا به چشش نمیام؟ چرا عشق منو به خودش نمیبینه؟ پسر، عشق تو هم سطحش نیست و غریب است براش. تو هم که هیچ وقت نشونش نمیدی، واسه همین نمیتونه ببینه. عشق این چیز حالیش نمیشه، هم سطح و غریبه. خب اینو تو میگی چون دوستش داری، اونم قبولش نمیکنه حتی اگه عاشقت بشه. اون کی عاشقم میشه؟ این مربوط به قلب آدم، نمیشه چیزی راجبش گفت. اون داره سمت یکی دیگه میره. خب نمیتونم تحمل کنم. هر کاری میکنم اما نمیذارم اون مال کسی دیگه ای بشه. داداش، تو عشق نمیشه کسی رو اجبار کرد. یاد بگیر از خوشحالیش خوشحال باشی. میخوام خوشحال باشم لطیف، اما قلبم قبول نمیکنه. اگه حرف منو قبول نمی کنی پس لطفاً با من بحث نکن.
گیتی چی شده؟ نگران به نظر میرسی. خب من نمیدونم باید اینو بهتون بگم یا نگم. نمیدونم اگه بگم من با چه رویی و با چه نسبتی بگم. تو فکر نمی کنی که الان یه ارتباط و یه حسی بین ما هست؟ هرچی که هست شاید من هنوز نتونستم درکش کنم. گیتی، اومدن تو به اینجا به خاطر من به بهونه مامانم میام اونجا که ببینمت. همه اینا نشون دهنده اینه که ما با هم یه ارتباطی داریم، یه نسبتی داریم. بذار یه چیزی رو بهت بگم. چی؟ شبا از فکر تو اصلا خوابم نمیبره، روزا هم نمیذاری به کارم برسم. ببینم تو نسبت به من همچین حسی نداری؟ نمیدونم. من این چیزا رو نمیدونم. زندگی مگه با من چقدر خوب تا کرده که من بازم بهش امید داشته باشم. و در ضمن من الان دیگه نمیتونم با کسی ارتباطی داشته باشم. خب چرا؟ چون بابام تصمیم گرفته من با ظفر ازدواج کنم. چی؟ با ظفر؟ نه گیتی، این غیر ممکنه. تو باید بهشون بگی که منو دوست داری. اینقدر راحت نیست و این موضوع اونقدرم ساده نیست که شما فکر میکنی. من از مشکلات نمیترسم، اما فقط بهم اینو بگو که منو دوست داری یا نه. बोझ है दिल पे मोहब्बत का उतारूं कैसे وقتی به شما فکر میکنم حس خیلی خوبی داره. गुजारूं कैसे اگه به این عشق میگن پس آره، من شما را دوست دارم. آبجی، من میدونم شما چقدر داداشتون رو دوست دارید و میخواید این پیوند قوی تر از این هم بشه. آره، درست میگی. آبجی، من میخوام که شما گیتی رو به عنوان عروس قبول کنین. درسته. بابا من میخوام با شما حرف بزنم. از اینجا برو، فعلا حرف مهمی داریم میزنیم. بابا منم حرف مهمی میخوام بهتون بزنم. گیتی برو. بابا من نمیتونم با ظفر ازدواج کنم. چی گفتی؟ گیتی بی‌طور بیاد. آبجی، دیگه آبروی من دست شماست. خودتون آدمش کنید. چرا اینقدر نگران اقبال؟ آبروی تو آبروی منم هست.
چطور میتونن بزنن به اون پسر 2000 ازدواج کنه؟ یعنی اون حق نداره شریک زندگیشو خودش انتخاب کنه؟ ولی ممکنه این ازدواج با رضایت خود گیتی سر گرفته باشه. ببینید من آقا اقبالو خیلی خوب میشناسم. خیلی به اصول و قواعد پایبنده. نمیتونه همچین کاری بکنه. خود آقا اقبال این تصمیمو گرفته. گیتی خودش اینو بهم گفت. تازه غیر از اونم بهم گفت که خیلی دوستم داره. چی شد پسر؟ چرا ساکت شدی؟ هیچی. واقعا نمیدونم چی بگم. بهادر تو باید به خاطر من خوشحال باشی. تو دوست منی. سمیر، این چرا اومده؟ ماشینم خراب شده بود، واسه این گفتم بیاد. پس شما چه فکری کردین؟ چه فکری بکنم؟ با مامانم حرف میزنم که بره خونشون خواستگاری. تازه عمو اقبال از من خوشش میاد. فکر نکنم به من جواب رد بده. اگه اینطور کنین که حماقت خیلی بزرگیه. منظورت چیه؟ ببینید اینقدر عجله کار درستی نیست. ممکنه اون واسه استرس دادن به شما همچین حرفی رو زده باشه و شما خودتونم در این مورد مطمئن نیستی. 3-4 بار ملاقات و چند بار تلفنی حرف زدن، آره واقعا آدم خوشش میاد، اما بعضی وقتا این یه هوس زود گذره، نه عشق واقعی. این چه حرفی میزنی بهادر؟ منم اونو دوست دارم، ازش خوشم میاد. ببینید من دوست شمام و این حرفم نمیخواستم بهتون بگم، اما به نظر میرسه باید واقعیت رو بهتون بگم. چه واقعیتی؟ ببینید گیتی و آقا اقبال خیلی با هم دیگه مشکل دارن. گیتی در حسرت اینه که محبت و توجهش رو جلب کنه. وقتی اون محبت از اون سمت گیرش نیومد، پس چی؟ پس اون همون محبت رو تو بقیه دنبالش گشت و طلب کرد. ذهن و حواسش از سمت درس و خونه به سمت دیگه‌ای پرت شد و اقبال خانم از این که واحدهای درسیشو میفته خوشش نیومد. پس وقتی دید موضوع خیلی بزرگ شده، اون وقت تصمیم گرفت گیتی با ظفر ازدواج کنه و این حرفا رو به خاطر تجربه‌ای که اونجا دارم بهتون میگم. نه بهادر، اون همچین دختری نیست. من نمیخواستم دلتون رو بشکنم، اما بعد شما رو که نمیخوام، نه؟ این تصمیم بزرگ زندگیتونه. باید با دقت و وسواس زیاد راجبش فکر کنید. ببینید عشق حس خیلی خوبیه، اما به نظر من اراده قوی یه زن با ارزش‌تر و مهمتره. टूट कर प्यार करे दिल जो बिखर जाता है, इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है। सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल